داری چیکار میکنی؟ هیچی، نشستم دارم ترید میکنم. مگه ضرر نکردی؟ چرا بلند نمیشی از پای مارکت؟ چرا؟ ولی خب اگر پلن ببینم ترید میکنم. خودت میدونی منو که نمیتونی گول بزنی. نشستی چون ضرر کردی میخوای جبران کنی. راست میگی، ولی نمیتونم بلند شم. بذار ازت یه سوال بپرسم. وقتی که سود میکنی میشینی پای مارکت؟ نه دیگه، سودتو برمیداری میای بیرون. چرا وقتی ضرر میکنی نمیتونی بپذیری؟ نمیدونم، فقط الان یه کوچولو عصبیم و دلم میخواد امروز رو مثبت ببندم حداقل، یا سر به سرش کنم. بذار برات یک کوچولو راحت تر کنم قضیه رو. چند بار شده تا حالا بعد از ضررت نشستی پای مارکت بیشتر ضرر کردی؟ اکثرا که ضرر بوده. چرا؟ به خاطر اینکه هر بار که ضرر میکنیم احساساتمون بیشتر دخیل میشه. یه درصد بهم بگو. 70% مواقع ضرر شده. آفر، ما میگیم 70% مواقع تو بیشتر ضرر میکنی. بگیم 30% هم تونستی آقا اون ضرری که کردی رو همون روز جبران کنی. ببین نمیفهمم منظورت چیه دقیقاً؟ منظورم اینه که تاثیر خاصی روی براینده تو نداره. اصلا گیرم اومدیم و 70% امکان داشت ضرر کنی، 30% امکان داشت اون ضرر رو جبران کنی. جبران کردی، آخر ماه به جای 6% مثبت 7% مثبت میبندی. چه تأثیری داره؟ آیا اون 1% ارزش اینو داره که اون 6% مثبت تو قمار کنی؟ راست میگی. نه. پس پاشو از پای مارکت، انقدر سخت نگیر. همونطوری که با سودت برخورد میکنی همونطوری باید با ضررت برخورد کنی. حرفات درسته، سخته، ولی تلاشمو میکنم.